تولد و خانواده برجو بیریجیک. برجو بیریجیک در تاریخ 4 می سال 1988 معادل 14 اردیبهشت سال 1367 در یکی از شهرهای کوچیک ترکیه به نام المالی به دنیا اومده و یه برادر بزرگتر هم به نام بکیر داره. وقتی که برجو یه دختر بچه بیشتر نبود، پدر و مادرش تصمیم به جدایی گرفتن و برجو از اون موقع دیگه پدرش رو ندید و اینجوری بود که برجو و برادرش در کنار مادر و خانواده مادریش بزرگ شدن. تحصیلات و ورود به عرصه بازیگری برجو بیریجیک. برجو در دوران دبیرستان با شرکت در یک فستیوال تئاتر و برنده شدن جایزه از این فستیوال تصمیم گرفت وارد دنیای بازیگری بشه. پس همزمان هم مشغول به تحصیل در رشته باستانشناسی شد و هم به یادگیری بازیگری مشغول شد و در نهایت از رشته باستانشناسی دانشگاه اژه شهر ازمیر فارغ التحصیل شد و در تئاترهای زیادی هم به روی صحنه رفت. این بازیگر در سال 2006 با بازی در یک نقش فرعی در سریال ماچوها وارد دنیای بازیگری شد، اما اون شهرت خودش رو مدیون بازی در سریال ماکسیرا یا ترانه زندگی میدونه و در سال 2021 هم با بازی در سریال فاطما بود که شهرت اون از مرزهای ترکیه فراتر رفت. روابط عاشقانه برجو بیریجیک. این بازیگر در سال 2016 و بعد از 3 سال رابطه عاشقانه با امره یتکین ازدواج کرد. امره برنامه ریزی کرده بود تا در جزیره بالی به برجو پیشنهاد ازدواج بده، اما به دلیل فوران آتشفشان پروازشون کنسل شد و اونا راهی سریلانکا شدن و امره برای اینکه یه حرکت متفاوت بزنه در بالای یه تپه به برجو پیشنهاد ازدواج داد. اما جریان آشنایی این زوج برمیگرده به سالها پیش وقتی که برجو مشغول بازی در سریال دشمن درون خانه ام بود. اما نه اینکه فکر کنین مثل اکثر زوجا امره و برجو هم توی این سریال همبازی بودن و عاشق هم شدن. نه، امره آشنای پارتنر برجو بود و گاهی به سر ست این سریال رفت و آمد میکرد و از همون موقع هم گلوش پیش برجو گیر کرد و بالاخره با گذشت 2 سال از این آشنایی رابطه عاشقانه اونا شروع شد. ویژگی‌های ظاهری و اخلاقی برجو بیریجیک. برجو یه دختر خیلی ظریفه با چشمای آبی خیلی زیبا و قد 170 سانتی متر. اون خیلی شوخ طبعه، اما وای به حال کسی که توی کاراش دخالت کنه. این بازیگر سعی میکنه خودشو با همه جور اخلاقی سازگار کنه و عاشق شلوغیه. اون گاهی خیلی پر انرژی و گاهی هم خیلی تنبل میشه و خیلی هم انتقاد پذیره، اما یه اخلاق بد داره و اونم اینه که زود عصبانی میشه. اما خوبیش اینه که به همون سرعت هم آروم میشه. برجو خیلی اهل آرایش و مد نیست و لباسای اسپورت رو ترجیح میده. جالبه بدونین که برجو از اون دسته از خانومایی نیست که عاشق خریدن. ثروت برجو بیریجیک. ارزش خالص دارایی این بازیگر چیزی حدود 2 میلیون دلار تخمین زده شده. حقایق جالب و علاقمندی‌های برجو بیریجیک. شماره 1. برجو در سن 17 سالگی در مسابقات زیبایی دختر شایسته مدیترانه در آنتالیا شرکت کرد و با کسب مقام اول عنوان دختر زیبای آکدنیز رو از آن خودش کرد. شماره 2. این بازیگر تا به حال هیچ عمل زیبایی انجام نداده. شماره 3. جالبه بدونین که همسر این بازیگر مدیر برنامه‌هاش هم هست. شماره 4. برجو قبل از اینکه بازیگر بشه تابستونا توی آنتالیا توی کافه ها کار میکرد تا بتونه خرج خودشو در بیاره. شماره 5. اصلاً فکرش هم میکردین این دختر ظریف و خوشگل عاشق فحش دادن باشه؟ شماره 6.
این بازیگر خیلی به موی بلند علاقه‌ای نداره و ترجیح میده نهایتاً بلندی موهاش تا شونش باشه. شماره 7. اون معمولاً با یه مربی شخصی پیلاتس کار میکنه. شماره 8. بورجو به اسفناج خیلی علاقه داره. شماره 9. بورجو اعتراف کرده که برای غذا خوردن زندگی میکنه و اگه تا الان چاق نشده، اونو مدیون بالا بودن متابولیسم بدنشه. شماره 10. این بازیگر مادر بزرگش رو در اثر ابتلا به کرونا از دست داد. شماره 11. بورجو توی لباس خریدن خسیسه و ترجیح میده با پول اون بیرون بره و شام بخوره. شماره 12. اون برای لباساش رنگای خاکستری، سیاه و سفید رو ترجیح میده. بورجو بیریجیک در شبکه‌های اجتماعی. بورجو یه بازیگر فعال در شبکه‌های اجتماعی و در اینستاگرام 3,300,000 نفر دنبال کننده داره. سریال‌های تلویزیونی و اینترنتی بورجو بیریجیک. سال 2006 سریال ماچوها. سال 2011 سریال حریم سلطان. سال 2011 سریال اسطورا کمال. سال 2012 سریال دشمن درون خانه ام. سال 2013 سریال من و اونجوری که هستم دوست داشته باش. سال 2014 سریال شرافت. سال 2014 سریال اولان استانبول. سال 2015 سریال ترانه زندگی یا ماکسیرا. سال 2018 سریال 8 روز. سال 2019 سریال کلاغ. سال 2021 سریال اتاق قرمز. سال 2021 تا حالا سریال دختر پشت پنجره. سال 2021 سریال اینترنتی فاطما. ممنونم که تا آخر یه ویدیوی دیگه با ما همراه بودین. لطفاً این ویدیو رو لایک کنین و کانال لنز رو هم دنبال کنین.